درود عرض میکنیم به بیننده های برنامه فضا و تلویزیون سفینه. دوستان عزیز، امروز برنامه فضا را یک نفر بانی خوش‌آواز فیض‌گل یوسف و زیبا خواهند کرد. خوش آمدید. و همچنین مهمانی دیگری برنامه ما فرهاد آدینه هستند که ایشان را نیز خیر مقدم میگیم به برنامه. و در کل امروز انسمبل فیض گلزار مهمانی برنامه ما است که اینجا یک جای آمدن با ترانه‌های زیبا، با آهنگ‌های جذاب برنامه ما رو باز هم زیباتر خواهند کرد. و اگر درود پیام به بیننده تلویزیون سفینه داشته باشید، به مخلصان خویش داشته باشید، دستگاه نواربرداری در اختیار شماست. بفرمایید. به همه مخلصان خویش، به همه بینندگان تلویزیون سفینه و بعداً به مخلصان برنامه فضا سلام و پیام خویش رو میرسونم. و امروز که ما مهمان این برنامه هستیم و کوشش میکنیم که کمی هم باشد بریده خاطری مخلصان خویش رو. البته که با ترانه‌های شما مردم بریده خاطر خواهند شد. و ترانه‌ای که در آغاز برنامه پیشنهاد کردید، من عنقریب کل این ترانه رو حفظم، یعنی که از خود کردم میدونم. این ترانه‌ای بود که خب زیاد صدا میداد، یکی از ترانه‌های مشهور شما نیست هست که خیلی ترانه زیبا است و حتما که ترانه زیبا در دل‌ها جا میگیرد، در ذهن مردم جا میگیرد. وقتی که خواندید من در ذهن خود با شما تکرار میکردم. فرقت جان، این یک هنرمند زیاده در یک سال ممکن که یک 10 سرود میبرد و یگانه سرودی که از درون اون در دل مخلص جای میگیرد. من کوشش میکنم که همون سروده هایی که در دوره های پیش سرایده بودم باز همون رو تکمیل داده از نو، چون که در تمام جا فقط خواهش میکنن که از همین سرودها من سرایده باشم. و این شعر از معلم عزیز نورنیسا است، آهنگ خیردین جان سعید است که سرود قریب که 20 سال عمر دارد. عجیب تا حال در دل شنونده هست. واقعا هم خیلی یک ترانه جذاب و گوشنواز و همون دردی که شاعر دارد خواننده نیز به شنونده‌اش میرساند. خیلی زیبا. خب خسته نباشید. و ما معرفی کردیم انسمبل فیض گلزار. بخواستم درباره انسمبل کمی معلومات دید که چه انسمبل است. میدونم که در فیلارمونی دولتی تاجیکستان فعالیت میکنند. بله. خب و تأسیسش هم یا سالهای زیاد نیست، یک چند سال اخیر تأسیس یافته. البته ما اصلا در تحت انسمبل فولکلوری اتنوگرافی گنجینه کار فعالیت میکنیم. بعداً با خواهش رهبریت همین مؤسسه دولتی فیلارمونی دولتی تاجیکستان با نام استاد اکاشریف جورایف خواهش کردن که یک گروه کنسرتی یعنی علاوه باشد برای که به سفرهای هنری رفته توند، به مردم خدمت کرده توند و تصمیم گرفتن انسمبل ما رو علاوه کردن یک گروه کنسرتی. و ما از خود با همراهی همه مطربان فیض گلزار موندیم، به همین خاطر که دوره پیش انسمبل نسیم کوهسار بود با شادروان خدیجه عبدالعلیم. ما هم خیلی فیض گلزار موندیم. البته باز در نیت ها در پیش است که اگر انسمبل به طور علاوه‌دگی اگر گذرد بعد نامگذاری میکنیم. خب فکر میکنم نامش بد نیست. سلامت باشه. خب و در این دسته ما کار میکنیم. در اونجا در این انسمبل مایدهک گویم خطا نمیکنیم. هنرمندان استاد عزیز ما، استاد آهنگساز، هنرمند خوب، آوازخوان خوب، رهبر موسیقی همین انسمبل فرهاد آدینه هستند که با ما در تمام سرود و موسیقی های ما یاردم میکنند. و هنرمند دیگری ما قابل جان ظریف است، برادر عزیز ما، هنرمندی خلقی تاجیکستان. و در اینجا باز یک مطرب دیگر داریم وای جان خالوف است، دمیر جان کریموف است. آوازخوانای خوب داریم. فکر میکنم که برخی از بچه ها در برابر اونه که مطرب خوب هستن همچنین آواز فارم نیز دارن، آوازخوانی هم میکنن. بله واقعا. و واحد جان اینجا، حسین و دیگران رو نیز میدونم که صدای خوب دارن، آوازخوانی. حسین رو معرفی کردن هم شرط نیست. حسین همه میدوند میشناسد و فکر میکنم که وقتی که حسین جان در آینه نیرونی که آواز حسین جان رو میشنوی باور میکنید، فکر میکنید که باز از نو شادروان قربان عبدالله همیشه در دل ما هست و جاویدانه خواهد ماند. تشکر زیاد. و چی دستاویز دیگر دارید؟ این یک دستاویز یک ترانه که من اولین بار در خانه رادیو وقتی که سال 1990 بود، یکمین ثبتی که من در خانه رادیو کردم، برای من اونجا یک با حشمت گویم هم صحنه کلان انسمبل فولکلوری اتنوگرافی گنجینه با رهبری استاد شادروان ظفر نازیم بودند.
آهنگی حسن جان غفور بودن که در امان انسامبل گنجینه برای من همین آهنگ رو پیشنهاد کردن و شعر باشد از شاعر خلقی تاجیکستان محمد غویب است. واقعا یک ترانه امیدبخش و زیبا است. کیست من یک خودافروزی دیگر. یعنی انسان ها را تلقین میکند که سر پای خود باشید، با امید خود باشید و با همه این گرودارهای زندگی داده نشوید و البته پایان شب سیاه سفید است.
ضرب المثل معمولی خلقی داریم. خسته نباشید، واقعا هم یک ترانه زیبا بود و گفتید این ترانه رو سالهای 90 در انسمبل فولکلوری اتنوگرافی گنجینه تیار کردیم. اون سالها استاد ظفر نوزیم اونجا فعالیت میکردن و واقعا هم این انسمبل خیلی شخصیت‌های زیاد رو روی کار آورد، به صحنه هنر تاجیک معرفی کرد و خاصتا سبک‌های خاصه رو برایشان اهدا کرد و آن نفرانی که در انسمبل گنجینه فعالیت میکردند و سرود میخواندند انا همین صنعت اصیل تاجیک را امروز برای مردم میرسونن، معرفی میکنن و ببینید که مثلا همین ترانه چقدر آهنگ ملی است، چقدر در این همین موسیقی ملی ما جا گرفته است که واقعا هم امروز زیاد به این نیاز داریم. همین تبسط من از اول از همین خواندن‌های فیضگل جان لذت میبرم و همین است که همین دوستی و مهر و محبت است که ما سالیانی دراز همکاری میکنیم، همکاری داریم و خداوند همکاری رو دوام میدیم. آهنگ‌های شما رو آواز هست، چهره هست، تلاش کار هست. زیاده از 30 و چند آهنگ رو میخونی؟ من گفتم 4-5 همین گونه تصور میکردم. برای هنرمند جان تنبتی واقعا خیلی ساده بوده و یک سالها اونقدر محبوبیت داشتن اپای فیضگل که من یادم هست چندین نفر دوستانیم و نزدیکانیم و فرزندان خود رو فیضگل نام می‌موندن. خب چگونه بود فعالیت در انسمبل گنجینه با استاد ظفر نوزیم فعالیت کردن؟ شما که یکی از شاگردان ایشان هستید. همون خردکک بودید شما با انسمبل؟ من وقتی که صنف 11 مکتب میانه رو ختم کردم و بعد انسمبل همین فولکلوری اتنوگرافی گنجینه مرا استاد عزیزم سفرگل یوسفوف آوردن. همچون باید رقص میکردید؟ من باید که در اونجا میرقصیدم و روزی شد که خیلی با مرور زمان یک سرود بسیار همین وای کردم، شوخی آمیزانه با استاد ظفر نوزیم گفتم که یک سرود خونم. البته اون کس راضی شدن خوندن، گفتن از همین روز دیگر تو رقص نمیکنی. و من از همون سال 94 دیگر من رقص نکردم. وقتی که به دولت گالندیا ما سفر هنری داشتیم با انسمبل فولکلوری اتنوگرافی گنجینه، در اونجا استادان بزرگ استاد مرادبک نصرالدینوف، چیلاخان خولوف، استاد ظفر نوزیموف در اونجا بودیم و در اونجا من هم میرقصیدم هم سرود میخوندم. با روزهای میشید که هم دایره مینواختم فولکلوری تاجیک. روزهای فراموش نشونده بود و اون روزهایی که فکر میکنم که استاد ظفر نوزیم یک جاذبه داشتن، بله باز یک تربیتگری بودن که فکر میکنم که دیگر اون روزها برای انسمبل گنجینه تا امروز نآمده است، تکرار نشده است. من نیز به عهده گرفتم 5 سال در انسمبل فولکلوری اتنوگرافی گنجینه یک برنامه تکمیل کردم، راهبری داشتم در اونجا با همراهی مظفر جان رئیسور تلویزیون سفینه مظفر رحمتزاد یک برنامه خوبی کردیم، پیشکش مخلصان گردوندیم با فولکلوری. ولی سالهایی که استاد ظفر نوزیم بودن دیگر مؤسس همین انسمبل که هستن، یعنی خیلی استعدادهای نادر رو از هر کجا پیدا کردن. مثلا در اونجا هنرمندان بسیار خوب بودن. بله اونجا استاد عزیز حیاتای مومینووا بودن، شادروان سبحانی سعید بودن، استاد کریم نظر بودن، چخیلی در پیش گفتیم استاد مرادبک نصرالدینوف بودن، چیلاخان خولوف بودن استاد و یک استادانی بودن که ما از اونها چیزی برای خود آموختیم و گرفتیم و امروز ما شاگردانی همین هنرمندان اصیل تاجیکستان هستیم. بهترین، آفرین. و درباره انسمبل میخوام به شما سوال کنم که بیشتر در کدام سبک شما ترانه آماده میکنید؟ بیشتر در سبک همین مردمی، ژانری استرادی خلقی. من صنعتکارای ما از عهده برای تمام نمودهای ژانری موسیقی هستند ولی ما در حاضره همین سبک رو انتخاب کرده ایم برای که خواهش مردم چنین است. بله و ببینید که همین سبک چقدر سبک زیبا است. مثلا سازهای اروپایی، سازهای خارجی با سازهای ملی ما آمیزش می‌یابند و خیلی یک آهنگ گوشنواز، خیلی صداها وقتی که ترانه با این آهنگ‌ها ایجاد می‌شود. البته این و ژانر خلقی رو با استرادا آمیخته کردن هم یک راه و روش مخصوص یک زحمتی خود را میطلبد. اینجا بسیار نازک رفتار کردن در کار ولی چنان که میبینیم همسان کردن با سازهای ملی ما هنرمندا عهده برای کرده ایستادند. بله و اینجا چندین سازهای اروپایی نیز هست و سازهای ملی و واقعا وقتی که
زمانه دیگر گشت، ما دیگر گشتیم. واقعا و موسیقی فکر میکنم که دیگر ملت و خلقیت و دو مرز نداره دیگر، در هر کجا باید ما بازم پره کردنیم گروه. باز چیکار کردنیم؟ باز رباب افغانی در کار، اینجا ساز در کار. خب زنده باشید. من کف میکنم به خاطر شما که شما نیست. واقعا امروز این آهنگ ها و این ترانه ها را با سازهای زیبای خود زیباتر میکنه و مولانای بزرگ میگه خدای مطربان را انگوبین ده برای زر دستی آهنین ده. خسته نباشید. باز چی ترانه آوردید؟ باز خیلی که شما گفتید که از استاد فرود دودینه چند سرود دارید، چند آهنگ برای شما بسته است. من از روزی که خود رو میشناسم و به همین صحنه اولین هنر قدم رنجه کردم، از استاد فرود دودینه، از استاد امیربگ موسویف، ذکری‌الله حکیموف و سرودایی که با ارکستری سازهای ملی یعنی که تیار کردم و در نیت دارم که به قریبی با یک سرودی وطنداری با آهنگ استاد فرود دودینه با انسامبل ارکستری نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشکش می‌کنم. و من چندین ترانه های شما رو با همین ارکستر سازهای ملی شنیدم، خیلی زیبا بود. تشکر. من قریب یک کنسرت نیز داشتید؟ بله بله. خب عجیب بود. در این سال زمانه من فکر میکنم که کنسرت با ارکستر کردن کاری سهل و کوشش بله ساده نیست و میخوام که همه هنرمندا بخونند. وقتی که با چنین ارکستر سرود میسرایی و فکر میکنیم که در دنیای دیگر هستی و اونجا سازهای ملی خیلی زیاد هستند و با سازهای دیگر. و امروز باز یک آهنگ استاد فرود دودینه پیشکش شما میگردد. آهنگی نو است؟ بله. من از غمی
ادامه برنامه فضا است. دوستان عزیز یادآور می‌شویم که مهمانان امروزه برنامه ما هنرمندان انسامبل فیض گلزار هستند. خانم زیبا خوش‌آواز، فیض گل یوسفова و فرهاد آدینکی. ایشان را بار دیگر خیر مقدم میگیم به برنامه فضا. و یک سوال داشتم، وقتی که هنرمند یک آهنگ ایجاد میکند و یک نفر دیگر میخواند، وقتی که انمون ترانه رو میشنوی چه کیفیت دارد؟ باعث افتخار است. باعث افتخار است. چگونه است ما الان که این ترانه را میخواندن؟ اینجا زحمت از دو جانب میرود. هم زحمتی ایجادکار، هم زحمتی شاعر و هم زحمتی آوازخوان. از هر جانب میرود گفتنی بودم. اینجا زحمتی نوازنده ها هست، زحمتی آنانی که این سرود رو ثبت میکنند واقعا و شنونده هم اگر تاند زحمت کشیده. گاهی ترانه می نوشتم برای سراینده ها و وقتی که در راه می رفتیم مثلا در یک نقلات جمعیتی می نشستیم و اون ترانه صدا میداد، واقعا هم خیلی عجیب بود برای شخص. یک افتخار، آدم رو بال و پر پیدا میکنه. هرچند که دیگران این رو احساس نمیکنن در این ماشین، ولی برای خودت خیلی عجیب است. خیلی ما هنرمندانم فرخ جان یک چیز است که وقتی سرود ما رو دیگر سراینده میسراید، ما البته از اون شنیدن اون هم لذت میبریم، هم فخر میکنیم که یک دیگر هنرمند دیگر سراینده سرود ما رو میخواند. آهنگساز هم به مثل همین است، وقتی که آهنگ ایشان رو میخوانی یک روحیتی با او باز هم بولیده می شود که هنرمند اگر به شرطی که همون رو سرایده تاند و به دل شنونده رسانده تاند. فکری من است. فرخ جان بیشتر همین آوازخوانا از من در وقت ثبت آواز از گیله‌مندی میکنند و میکنند، ناراضگی بیان میکنند. وقتی که بعد ثبت کردیم و تمام کردیم، بعدمون ثبت در دستش آمد و گوش کرد، خودش لذت بود. بعد شما وقتی که آهنگ رو به یک نفر مثلا بسیار آدم رو خفه کردگیم دارم. همراهشون به استودیو ثبت آواز میروید؟ البته آهنگساز حتما که اونجا باشد و فکر میکنم این همکاری ها برای انمون با صفت‌تر شدن، زیباتر و شنواتر شدن. من در عین حال در وقتی ثبت چیزی که نباشه، ما با کدام درجه‌ای که نرسیده باشیم یک عمر می‌آموزیم، از گهواره تا به گور. آوازخوانا خودشان بعضن میشد که خطاکی‌های مرا اصلاح میکنند. اکی فراد شما گفتید که یک بار این خیلی گوش کنید کنی شما این گردش رو اگر این گونه خود میبینم که خوبتر است، بعد همین خاموش بود. باز هنرمندان در وقتی نوازش نواختن ها اینا باز نازکی خودشان میدونند. هر یک انسان دنیای خودش دارد. اینا هنرمندن. بله واقعا خسته نباشید و بسیار لذت بردم از صحبتی که امروز با شما داشتم. در انتها چی ترانه آوردید؟ البته که باز برای وطن عزیز، برای پایتخت عزیزمون، برای استقلالیت عزیزمون، برای تاجیکستان. این ترانه مال کی است؟ این ترانه شعر از استاد خیراندیش است و آهنگ نعمت الله اسراری. خب و ما نیز مشتاقیم که بشنویم. تشکر. مرحبا. دوستان عزیز، همینجا به انتهای برنامه امروزه فضا رسیدیم. برای شما روزگار خوش و تنی صحت و دلی بیغم تمنا داریم بگذار که همیشه آفتاب عشق و محبت و دوستداری در زندگی شما نور پاشی کند و برنامه ما با یک ترانه زیبا به اتمام میرسد.